از دانشگاه واشنگتن تا باستون و ویرجینیا و سیاتل، زمین مادران امسال شاهزاده سمرقندی، روزنامه‌نگار و نویسنده تاجیک مقیم هلند را برای بحث و تحلیل این کتاب به امریکا برد. داستانی که شیب و فراز فروپاشی شوروی را بر رشته تصویر کشیده و حالا در نامگوی 75 کتاب برتر جهان در ترجمه قرار گرفته. شاهزاده سمرقندی از امریکا برگشته است، حالا با ما در اینجاست. درود بر شما. فکر میکنم این سفرتان به امریکا در ادبیات تاجیک یک نمونه کمیاب است. در عموم نگاه امریکاییان به ادبیات گذشته و امروزه تاجیکان چگونه است؟ درباره آن واقعا چی میدانند؟ بفرمایید. پیش از همه درود و سلام به شما و به شنوندگان و بینندگان عزیز و همیشگی رادیو آزادی. البته درست است که این اولین سفری گسترده بود برای یک کتاب اثر رمان داستانی تاجیک که در دانشگاه‌های معتبر آمریکا مطرح شد و رونمایی‌هایی هم برگزار کردند و در حین این صحبت‌ها و گفتار بازدید با خوانندگان آمریکایی بسیاری از نکات برای من گشاده شد که از قبل برای من روشن نبود. آشنایی آنها با زبان فارسی تاجیکی و انگیزه آنها برای شناختن آن گوشه کم شناخته شده اتحادیه شوروی سابق بسیار بسیار برای من تازگی داشت. از کتابخانه های این دانشگاه ها هم بازدید کردم و تعداد بسیاری از کتاب های تحقیقاتی که در دانشگاه های تاجیکستان انجام می شود در اونجا بود، اما در مقایسه با دیگر کشورهای آسیای میانه به مراتب کمتر بود. شاهزاده ببخشید، همینجا یک سوال در ذهنم اومد، باید بپرسم که چند دهه پیشتر آثار استاد صدرالدین عینی از طرف جان پری به انگلیسی ترجمه شده بود. آیا غیر از این و در نظر گیریم کتاب شما زمین مادران، آیا آثاری از ادیبان تاجیک در امریکا منتشر شده است؟ خیلی گفته در کتابخانه دانشگاه ها بودید، آیا در اونجا به چشم خوردند چیزی از آثار تاجیکان؟ منظورم به زبان انگلیسی. دقیقاً ترجمه کتاب صدرالدین عینی از در واقع نام‌هایی بود که من بسیار شنیدم بین این دانشجویان و متخصصانی که ادبیات آسیای میانه رو تدریس میکنند و یا در حال تحقیق هستند. نام دیگری که در کنار صدرالدین عینی مطرح شد و شنیدن چندین جاها در نشست‌ها، جلال اکرامی بود، دختر آتش و 12 دروازه بخارا، و نظری من رو از این راجع به این کتاب ها میپرسیدن. من فکر میکنم که دختر آتش و 12 دروازه بخارا رو این دانشجویان با خط کریلی خواندن، یعنی با فارسی تاجیکی خواندن، نه در ترجمه، چون بسیاری از این استادان ارشدی که ادبیات فارسی رو تدریس میکنن به خوبی و شیوایی تاجیکی گپ میزدند و برای من بسیار بسیار تازگی داشت و بسیار تشویق شدم که ارتباط ها رو ما نگه داریم و عناوین کتاب های بیشتری رو وارد مواد آموزشی این دانشگاه ها انجام دهیم. البته علاقه و پشتکار آنها نیز مهم هست و در حال انجام دادن هستند. به نظرم میرسد که همکاری ها بین این دانشگاه ها در مقایسه با دیگر کشورهای سابق اتحاد شوروی، برای مثال با کشور قزاقستان و ارمنستان و گرجستان، کمتر بود. من احساس میکنم و فکر میکنم که ما متخصص تاجیک تبار یا تاجیک زبانی نداریم که در اونجا در رتبه ارشد در پروفسوری ادبیات هست که بتواند تأثیری از داخل این دانشگاه ها بگذارد. اما کاری می شود کرد این است که دانشگاه ها سالانه کتاب های ارشد و یا کتاب های منتخب آن سال را برای این کتابخانه های دانشگاه ها بفرستند و
تا دست این دانشجویان و محققان جوان آمریکایی پر باشد و پر بودن مواد باعث می شود که ادبیات مطرح شود و مردم و کشور بیشتر شناخت. شاهزاده ببینید گاهی گفته می شود که تجارت زدگی کتاب و ادبیات در آمریکا آثار اصیل را در نگاه جامعه کمرنگ یا که حتی نانمایان می کند. شما در اونجا بودید، البته صحبت ها داشتید با هواداران ادبیات، با دانشمندان، دانشجویان. با این نکته چی نظر دارید؟ بازار کتاب، بازار تجاری کتاب در غرب یک موضوع جداگانه هست که هنوز فکر کنم برای ادبیات تاجیک زود است که وارد آن مرحله شویم، اما فضای دانشگاهی از این نوع پالایش استفاده می‌کند که در بین گروهی از ادبیات شناسان ارشد به طور مخفی و پشت درهای پوشیده درباره یک کتاب نظر خودشون رو بیان میکنند تا بودجه دانشگاهی برایش استفاده شود برای چاپ و برای تدریس آن. و این مرحله‌ای که رمان زمین مادران رسیده است در واقع از جانب و با پشتیبانی دانشگاه‌ها و اساتید ارشد این دانشگاه‌ها بوده است. ما هنوز به اون مرحله نرسیدیم که مثلا بگوییم که یک رمان تاجیکی بتواند 100,000 نسخه یا 1,000,000 نسخه منتشر شود. ما هنوز به اون مرحله نرسیدیم. برای رسیدن به، البته من نمیگویم ما ادبیات جالب و یا جهان شمول نداریم، ما سالانه ادبیات مهمی در حال تولید کردن هستیم، چه در داخل و چه در خارج از کشور. اما مشکل آنجاست که ما هنوز متخصصانی رو تربیت نکرده ایم که جوهر ادبیات رو بشناسد و علاقه خواننده رو بشناسد و در غرب به آن میگن literary agent، که ما چنین در واقع نمایندگان رو نداریم که کتابی رو وارد بازار جهانی و بازاری پرفروش و یا بازاری سرگرم کننده غرب کند. ما هنوز به اون مرحله نرسیدیم و جا دارد که ما روی آن بسیار کار کنیم و این کار اگر با بودجه دولتی و یا تاجران بی‌طرفی که میخواهند و میتوانند از فرهنگ و زبان ادبیات تاجیک حمایت کنند باید انجام شود. اتحادیه نویسنده ها در یک ساختاری دوران شوروی عمل میکند که متاسفانه هنوز نتوانستند حتی کتاب هایی که در داخل این اتحادیه بررسی می شود به گوش مخاطب فراگیر برسانند. بله چون این مشکل در تاجیکستان هست. اما برگردیم بازم به محفل معرفی داستانی که اثری شما در آمریکا. در این محفل هایی که گذشت توجه شرکتداران اساساً به چی ها روانه می شد؟ آنها بیشتر چی ها را از شما شنیدند یا که چی ها را دانستند می خواستند؟ نکته اصلی این هست که زمین مادران را وارد ادبیات پس از استعمار، بخش سیاسی و هم بخش فمینیستی و محیط زیستی کردند و هم بخش روانشناسی آسیب‌های نسل‌ها و این در این موضوع ادبیات اوراسیا در چارچوب کشورهای اروپای شرقی آموزش داده میشد تا حال و بخش آسیای میانه یک بخش جدیدتری هست در این دانشگاه‌های معتبر آمریکا و آنها زمین مادران رو با معیارها و در آن چهارچوب و پشتوانه شوروی بررسی می‌کردند و در آن بخشی از قطار بخشی از کتاب‌هایی می‌گذاشتند که از نویسندگان اروپای شرقی خواندند و میشناسند و هم مسائلی که در رمان زمین مادران مطرح می شود مثل سوء استفاده از
مادر، از زن، از زمین، از زبان، از هویت فردی و همه اینها محو می شود تحت یک پوشش سوزنده به عنوان کالکتیویسم. این موضوع هایی بود که برای آنها بسیار جالب بود، چون بسیاری از این مخاطبان و یا دانشجویان همچنان اطلاعات کمی از تاجیکان و یا تاجیکستان دارند و فکر میکردن که در اتحاد شوروی مثلا ما ادبیات به زبان تاجیکی یا به دیگر زبانهای اقوامهای آسیای میانه نداشتیم و همه مجبور بودیم تنها با یک زبان، به زبان روسی درس بخوانیم، در حالی که خب چنین نبود و این نشان میدهد که ما باید بیشتر صحبت کنیم، ما باید ببینیم که چی نوع ادبیات و در کدام رشته ها، در کدام دانشگاه ها تدریس داده می شود و کدام استادانی هستند که از روی علاقه و از روی جهانبینی جهانی و فراگیر خودشان آلترناتیو، یعنی الگوهای دیگری را وارد متون درسی خود میکنند و خوشبختانه من با این استادان ارشدی روبرو شدم، آشنا شدم، از حمایت پشتیبانی آنها استفاده کردم، بورسیه های زیادی را هم اختصاص دادن که من بتوانم این سفر را به خوبی انجام دهم، چون که آنها به تنهایی نمیتوانند بگویند که مثلا در آسیای میانه چه نوع ادبیاتی هست. ادبیات خود باید صحبت کند و چه خوب که خب نویسنده هم باشد اونجا و چه بهتر که به زبان انگلیسی هم صحبت کند، اما مترجمانی در حال تربیت شدن هستند در این دانشگاه ها که من حتی می توانستم انگلیسی صحبت نکنم یا نتوانم صحبت کنم و مترجمانی قهار اونجا بودند که همزمان میتونستن صحبت های من رو به سمع مخاطبان برسونن. یعنی منظورم این است که اگر دانشگاه های تاجیکستان بخواهند با این دانشگاه های معتبر با بخش ادبیات آنها در ارتباط باشند، به نظرم میرسد که با همون زبان تاجیکی نوشتن هم هیچ مشکلی ندارد، چون آنها بخش های مهمی برای ترجمه و برای برقرار کردن ارتباط ها رو دارند. شاهزاده عزیز، چند سوال هست در مورد زمین مادران که من میخوام بیشتر مفصلتر در پایان این صحبت دربارش گپ زنیم، اما حالا در مسئله ادبیات بازم در امریکا، در این کشور به ادبیات خارجی فرضاً فارسی و تاجیکی یا به زبان خلقای دیگری شوروی پیشین بیشتر از کدام زاویه می‌نگرند؟ البته بعضی از زاویه ها رو ما فکر میکنم شما نامبر کردید، به هر حال اونا از کدام نگاه به این ادبیات توجه میکنن یا که می‌نگرن؟ مسئله گذاری های سیاسی، جنسی، اجتماعی یا هنر و اصالت نویسندگی؟ بحث سبک به نظرم چندان مطرح نبود و نباید باشد. بحث این است که کتاب باید گویای فضای اون مردم و آن روحیه باشد. مهم نیست که آن در باره دوران شوروی باشد یا پس از شوروی باشد. مهم این است که هویتی که ما امروز تاجیکان با تمام همه این تاریخچه که داشتیم رو با زبانی بیان کند که مخاطب بتواند ارتباط برقرار کند. برای مثال سوال هایی که آنها در ذهن دارند بر اساس اون تجربه های جامعه های خودشان هست. یک نکته بسیار برای من مهم بود و من تلاش کردم که توضیح دهم که چرا رمان زمین مادران از این نکته مهم است. اصلی سوالی که در ذهن مخاطب آمریکایی بود این بود که آیا شما پخته چیدید با دستان خودتون؟ بله، همه ما پخته چیدیم. تمام کسانی که از 40 سال به بالا عمر دارن همه ما به دستان خود پخته چیدیم. بعد میپرسیدن، البته این دانشجویان جوانی هستند که
زیر 20 سال عمر دارن و شناخت چندانی هنوز از دوران غلامداری خود غرب هم چندان تجربه ندارن، تنها از کتاب ها خواندن و از من میپرسیدن که آیا شما احساس غلامی میکردید؟ من گفتم اتفاقا رمان زمین مادران از اینجا برای خود من اهمیت دارد که من خواستم بی‌طرفانه نشان دهم که چگونه میتواند یک دستگاه پروپاگاندا مردمی را، ملتی را با دستان خودش در مقابل خودش قرار دهد که خود تخریب کند. ما احساس غلامی نمی کردیم. مثلا خونوچین پخته رو تبدیل کرده بودن به یه مسابقاتی بین محله ها، بین شهرها، بین کشورها و ما از حق اولیه خود که تشنه هستیم، گشنه هستیم، مریض هستیم، اصلا احساس خوبی نمی کردیم اگر صحبت کنیم. همه در حال جانفدایی برای ملت بزرگتری به نام SSR بودیم و حتی در حشرهایی که کانال ها می کندیم و رودخانه ها رو به سمت این پختزارها می کشاندیم و دیدی فراتری نداشتیم که ارل در حال خشک شدن است. این یک دستگاه پروپاگاندا بود. نه، ما احساس غلامی نمی کردیم، ما احساس قهرمانی می کردیم شاید در جاهای بسیاری و بیشتر و بیشتر کار می کردیم و این نکته متفاوتی بود که مثلا برای خواننده آمریکایی تازگی داشت. برای مثال در سیاه پوستان آمریکا وقتی زیر ظلم و ستم به عنوان غلام بدون حق و حقوق فردی در این پختزارها کار میکردن، اونها میدونستند که غلام هستند. در دل آنها یک نفرت و یک تلاش برای آزادی بود، اما ما آن را نداشتیم. از ما حتی این حس را گرفته بودند. برای مثال در زمین مادران، مادر قهرمان بسیار فرزند هست و مدال هایی دارد و احساس می کند که اون مدال هایش نمایندگان فرزندهایش هستند. یعنی یک سهمی او به عنوان یک مادر برای وطن بزرگتری هست، در حالی که یک مادر باید حس دیگری داشته باشد. اگر یادتون باشد وقتی که جوانان ما در دوران شوروی در ارتش‌های شوروی کشته می شدن، مادران رو اجازه نمی دادند که بگویند که چرا باید پسر من در جنگ شرکت میکرد. مگر به ما وعده صلح نداده بودید؟ مگر اینها برای دفاع از وطن نبود؟ چرا اینها برای ضبط کشورهای دیگری کشته شدند؟ مادر حق این را نداشت که اعتراض کنند. تنها از او میخواست 200 تا مدال طلا میدادن، چند سوم پول میدادن که حس ماتمش را حتی از اون بگیرن. و این دستگاه پروپاگاندا در دوران شوروی، در سیستم شوروی بسیار بسیار نادر بود و اما در جوامع اسلامی، در کشورهای افراطی اسلامی، این دستگاه پروپاگاندا دقیقاً با تجربه هایی که در زمان شوروی بود در حال استفاده شدن است و از اینجا هست که این موضوع کهنه نیست. این موضوع روز ما هست که دستگاه پروپاگاندا چگونه میتواند وارد مغز و احساسات ما شود و از ما یک انتحاری درست کند و حتی از ما این حس افکار مستقل را بگیرد که ما خود را غلام نه بلکه یک قهرمان، بلکه یک جانفدا احساس کنیم. و اینجاست که دستگاه پروپاگاندا ها رو ما باید تحت سوال ببریم و این موضوع تاریخی هیچ وقت تاریخی نمی شود، گذشته نیست. این موضوع روز همه اقوام جهان هست. در بعضی از اعلان‌های محفل‌های شما شاهزاده به جنبه‌های چون من نگاه کردم فمینیسم و اکولوژی یا زیست محیطی یا که دکالونیزیشن تاکید و اشاره ها میشد، آیا این برای بهتر شناساندن ایجادیات بود یا که همخوانی با تمایل‌های مشهور در امریکا؟
یک نکته دیگری هست که به هر حال ادبیات مخاطب خودش را پیدا می کند. ادبیات فمینیستی و یا اتحادیه مترجمان آمریکا که در حال پیدا کردن صداهای قوی زن از تمام گوشه و اقصای جهان هستند که بتوانند اون حس طبیعی رو بیان کنند که 1000 سال هست که صدای زن در ادبیات تمام جهان تحت سانسور بوده است. تازه صدای زنها در حال شکل گرفتن هست. ما در قرنی زن زندگی آزادی به سر میبریم و این یک روحیه جهانی هست. زمین مادران درباره 3 نسل زن تاجیک میگوید که تجربه زیست در دوران شوروی و پس و شوروی رو دارند و نویسنده آن هم زن هست و نویسنده آن هم از کشوری هست که برای آنها تازگی دارد. که آیا در زمان شوروی ادبیات هایی هم بود که می توانست مثلا اگر اون دستگاه پروپاگاندا نباشد، اگر این آگاهی که مثلا شخصی نویسنده حالا دارم در 20 سال پیش می داشتم، آیا ما می توانستیم چنین ادبیات رو تولید کنیم؟ آیا زمین مادران 40 سال دیر نوشته نشده است؟ این بسیار از نظر من طبیعی بود که پشتیبانی زنان پیشگام آمریکا رو داشته باشم و ارتباط بیشتری برقرار کردن و اما این به اون معنا نبود که در غرب فمینیسم تنها به زنان ختم نمی شود. در غرب همینطور در آمریکا ما مردان و جوانانی را داریم که مرد هستند و خودشون رو فمینیست می دانند. از لگاه حق خواهی آنها می دانند که ادبیات بخصوص در کشورهای تازه به استقلال رسیده آسیای میانه همچنان تحت سلطه جامعه مردسالار هست و یک صدای زن، یک نویسنده زن باید چندین دیوارها و بریرها را رد کند که شاید برای یک نویسنده مرد این بریرها وجود نداشته باشد. آن چی وجود دارد؟ آن هست که عادت به آن ساختارهای قدیمی. ما کمتر مردان تاجیک را داریم که خودشون را فمینیست نامم، در حالی که از کلمه فمینیست می ترسن، گویا که فمینیست ها زنانی هستند که ضد مرد هستند و این فکر غلطی هست. شهزاده ببخشید، در همین جا من واقعا پرسنی هستم که چرا نه ریگستان نه سندروم استکهلم بلکه همین زمین مادران بعد بیشتر از 10 سال نشرش به زبان تاجیکی اونطوری که من به یاد دارم به بازار امریکا راه یافت، به بازار ادبیات غلغله انداخت. تا جایی من میدونم در ریگستان هم همون فروپاشی شوروی هست، مثلا در اونجا هم زن و مرد و هست. به هر حال چرا زمین مادران؟ درست است. صحبت از سندروم استکهلم، زمین مادران بسیار شد در کنار زمین مادران و خوشبختانه من در فضایی بودم که ادبیات رو عمیق بررسی میکنن. حتی زمین مادران رو بر اساس 7 راه طریقت تحلیل کرده بودن که من بسیار بسیار لذت بردم. جاهای خود آگاه بودم اما نه به این عمق. یک نویسنده در دوره‌های عمر خود یک روندی را طی می کند که صدایش رو شکل دهد. در سندروم استکهلم اونجا یک فرد هست، یک دختر، یک نویسنده دختر 30 ساله تاجیک هست که انتخاب می کند و چالش های ذهنی و روحی روانی یک دختر تاجیک 30 ساله مهاجر است. این یک موضوع فردی تر هست می شود گفت که آماده شدن برای نوشتن زمین مادران میتواند باشد و هست. و از رمان ریگستان کریستین فورد آن را خوانده بود و بسیار علاقه دارد آن را ترجمه کند و 2-3 نفر از مترجمان جوان که خب حالا باید ببینیم که ترجمه کدام از اینها به هر حال
بهترین هست. رمان ریگستان از یک تابستانی میگوید که اتحاد شوروی فرو پاشد و یک ملت، یک مردم، یک قوم در مثال ریگستان در شهر سمرقند تاجیکان در یک خلای هویتی قرار میگیرند و باید برسند به پیدا کردن هویت فردی خود تا هویت ملی و هویت جدید خود را بسازند. همه اینها در ارتباط با همدیگر بودند و من امید دارم که نوبت به این کتاب ها هم میرسد و اما زمین مادران فراملی هست. زمین مادران حتی فراتر از ملت تاجیک است. زمین مادران درباره تمام اقوام آسیای میانه هست. فضاسازی است که آن چیزی که مردم آسیای میانه تجربه کردند در دوران استبداد روسی و متاسفانه این فضا در دانشگاه‌های غرب تنها از زبان و از تجربه نویسندگان اروپای شرقی مثل چک، رومانی، چکسلواک، اوکراین و اینها تدریس داده میشد و حالا یک فضای پهناورتری به دست میتوانند بیارند بر اساس رمان زمین مادر. به قریبی در یک جای یک اشاره داشتید که خود شما زمین مادران این 50% مصیبت دوران شوروی را فاش کرده است یا که بازگو میکند، نه همه فاجعه ها را. فکر میکنید چی مصیبت و فاجعه های دیگری آن زمان به این کتاب راه نیافتند؟ من سر این موضوع همچنان صحبت خواهم کرد چون که جای آن خالی هست. ما فکر میکنیم که 30 سال از شوروی گذشته است، ما حالا باید یک کار جدیدی تولید کنیم. به هر حال اون 100 سال همزیستی و 100 سال مصیبت در تمامی هویت سازی امروزی ما، ملت سازی امروزی ما ریشه دارد. ما هنوز به استقلال 100% روحی روانی و اجتماعی خود و حتی سیاسی خود نرسیدیم. 50% از آن گفتم که درست است که به مسائل زنان، به مسائل کار رایگان، به مسائل سوء استفاده، سوء استعمار زمین، طبیعت، آرال، آبها، تخریب هویت فردی در رمان زمین مادران صحبت می شود که حتی 3 نسل هست که این مصیبت ها ادامه دارد. اما از بین بردن نخبگان ملی، از بین بردن ریشه های قوی که برای مثال مردم آسیای میانه در جهان مذهبی، در جهان روحی روانی، در مقایسه با کشورهای عربی و کشور حتی ایران و افغانستان پیشگام بودند. از ما بیرونی آمد، از ما الزمخشری برآمد، از ما بسیار نخبگانی برآمدند. مدرسه های بخارا از آن صحبت می‌کردند که قرآن را با منطق روز خود بخوانیم. قرآن را مدرن می‌ساختند، نه افکار فردی را. قرآن را که کتاب الهی را آنقدر قدرت و آنقدر اقتدار روحی روانی داشتند و مردم و از بسیار مدرسه های مذهبی آنجا می اومدن تدریس کنند و این بسیار نکته مهم بود و این چیز را ما از دست دادیم. حالا به چی تبدیل شدیم؟ تبدیل شدیم به آن که یک نفری می رود در مدرسه های عربی، به خصوص مثلا سنی تبار در کشورهای عربی می خواند و برمی گردد و بقیه همه مردم باید پشت روی آن باشند. این ما را رساندن به حد پیاده‌گرد. ما پیاده‌گرد نبودیم، ما تصمیم گیرندگان در دنیای اسلام بودیم. این را از دست دادیم و حالا ما باید این را برقرار کنیم. اینجا هست که من میگویم تصور کنید ما خط را از دست دادیم. کتابخانه های آسیای میانه پر از دستخط هایی که هنوز خوانده نشدند و ما نمیتونیم اینها را بخوانیم. متخصصان ما را کشتند. صحبت از گالادامار اروپای شرقی میرود، از اوکراین میرود، بسیار هر جایی میرود. میگم از تازگی ها
کشور قزاقستان بسیار مدارک جمع کرده است. از در زمان قحطی که صدها هزار نفر مردم در قزاقستان نیز جان از دست دادن صحبت می شود. اما آیا در آن قحطی که ما تجربه کردیم در ازبکستان، در تاجیکستان صحبت می شود؟ نه. آیا هنوز صحبت شده است که ما خود گشنه بودیم، ما خود مرده های خود رو به خاک سپرده نمی تانستیم، اما می آمدن حتی مرغمان رو، تخم مرغمان رو، شیر گاومان رو، زمینمان رو، همه چیز ما رو گرفته می بردن. من داستان هایی که از مادر بزرگ هایم شنیدم، از پدر بزرگ هایم شنیدم، هنوز بیان نشده. در زمین مادران اشاره به آن نشده است. من مادر بزرگ هم میگفت که مرده ها رو ما حتی نیم متر 20 سانتی متر درونتر نمیتونستیم بکنیم و سگ ها بیرون میکشیدن. ما خود گشنه بودیم. همه اینها آیا در ادبیات ما جا دارد؟ نه، جا ندارد. تصور کنید از قاهره، از دانشگاه قاهره یادآور کنم که سرمده بهمنیان رو و رمان زمین مادران و سندروم استکهلم رو به زبان عربی ترجمه کردن و تحقیقات دکتری حمایت شد. 3 تحقیقات دکتری بر اساس ادبیات تاجیک در دانشگاه قاهره به حمایت رسید و از من پرسیدند که یکی از متخصصان ارشد ما میخواهد که رمان تاجیکی رو بررسی کند که مصیبت‌های دوران شوروی رو به ترسیم به قلم آورده نوشته باشد. ما نداریم. بله. اگر داشته باشیم به من گویید. من هم آگاه نیستم از تمام فضا و متاسفانه من هم دور هستم. من هم نمیتونم بخونم هر کتابی را که در تاجیکستان یا در آسیای میانه بین دیگر همتباران به چاپ میرسد. این وظیفه اتحادیه نویسندگان است. آیا این وظیفه رسانه ها هست که از اتحادیه نویسندگان بپرسند که آیا این وظیفه یک فرد هست یا وظیفه کل اتحادیه است؟ من در حالی که عضو این اتحادیه نیستم، اما باور کنید در این 20 سالی که من در خارج از کشور به سر میبرم فعالیتی رو باید انجام دهم که باید اتحادیه نویسندگان انجام در همین جا من یک اقتباس از زمین مادران میبرم که خود شما میگوید تا این ساختار عمیق جامعه برپاست هیچ عنصری مدرن سری پای نخواهد ایستاد و تا کسانی مثل تو بیدار نشن تغییر به وجود نخواهد آمد. من از صحبت‌های شما چنین برداشت میکند که هنوز همین بیداری نرسیده و تغییرات نشده. ببینید دقیقاً در آنجا وقتی ماهتاب برمیگردد و حافظه خودش رو پیدا میکند به مکتب برمیگردد و به کودکان یاد میدهد که یک نفر تغییر ایجاد کرده میتواند. همانطور که تصمیم امروزی ما رو یک نفر کلاً دیگرگون کرد و این پایه دموکراسی هست. یک نفر بله میتواند تغییر ایجاد کند، یک نفر میتواند صدای ملت رو به جهان رساند. زمین مادران توانست، دیگران هم میتوانند. من مطمئن هستم که اگر که ما آگاهانه به این مسئله توجه داشته باشیم در 10-20 سال آینده، 30 سال آینده ما صدها نفر شاهزاده خواهیم داشت، ما صدها نفر صدرالدین عینی خواهیم داشت. برای مثال هنوز ما در مکتب ها ادبیات معاصر درس میدهیم و سردفتر آن را صدرالدین عینی میدونیم، در حالی که قرن صدرالدین عینی، عصر صدرالدین عینی تمام شده است. ما در عصر جدیدی به سر میبریم و این حرف ها در ادبیات به هر حال باید بیان شود و من تمام تلاشم بر این هست که ادبیات تولید کنم که خارج از زمان باشد، ادبیاتی باشد که در همه دوران‌های جدید و آینده تاجیک بتواند با نسل آینده تاجیک و چی جهان در ارتباط باشد و از فضای ما گوید و از چالش‌های ما بگوید. تشکر شاهزاده عزیز. فرصت ما به آخر میرسد و در آخر بسیار مختصر میخوام از شما پرسم که در تاجیکستان شاعری و نویسندگی همه ایجادکاری را سرچشمه زندگی کردند یا که سرچشمه درآمد فایده نمیدانند. از تجربه خودتان بگویید که با همین نویسندگی در اروپا یا که در امریکا زیستن، درآمد گرفتن، کار کردن ممکن است؟
بسیار بسیار کار دشوار است و مگر اینکه نویسنده وارد اون بازار هنگفت کتاب شود. ما باید نویسندگان را آزادی فکر، آزادی ذهنی دهیم، اما من هم از آن نان شب آزاد نیستم. من هم باید درآمدی روزانه خود را کسب کنم، من هم باید زمانی فارغ کنم برای ادبیات و من هم از حساب فردی و شخصی خود انجام میدهم، همانطور که در داخل کشور متاسفانه شاعر و نویسندگان ما انجام میدن. ما از تاجران بی‌طرفی کمک نیاز داریم که تنها به خاطر ملت و قوی شدن صدای ادبیات کمک کنند و همان گونه که برای برگزاری عروسی ها و نمیدونم مراسم های یک مثال، یک نفر، یک مهاجری در آمریکا وقتی بودم، 3 تاجیک در بروکلین در نیویورک از عالم گذشت و هیچ نفری رو نداشت و تمام ملت هزینه های هنگفتی جسد این مهاجر را جمع آوردن و آن جسد را به کشور خودش، به زادگاهش برگرداندن. اما آیا ما همین همفکری را، همین همدلی را درباره ادبیات داریم؟ نه، نداریم. ادبیات رو ما هنوز جدی نگرفتیم. همچنان باید دیگرها، بیرونی ها بیاین ادبیات ما رو جدی بگیرن و تا ما به خودمون برگردیم و خودمون رو جدی بگیریم. ادبیات عرصه مقاومت است، مخالفت نیست. ما مخالف همدیگر نیستیم، ما صدای همدیگر هستیم. سپاس از شما شاهزاده سمرقندی برای اینکه فرصت خود را از ما دریغ نداشتید. و بیننده های عزیز، صحبت ما با نویسنده و روزنامه‌نگار تاجیک مقیم هلند درباره داستان زمین مادران، سفرش به امریکا و کتاب و نویسندگی در تاجیکستان بود. خدا نگهدار.